Voor zij die Nederlands verstaan, goedemiddag. برای کسایی که هلندی متوجه میشن بعد از ظهرتون بخیر باشه. Pour ceux qui ont le français comme deuxième langue, bonjour. برای اونایی که فرانسه زبان دومشونه سلام عرض میکنم. روز بخیر. Maar ik ga geen Nederlands spreken, je vais pas parler français. I will talk to you in English. من انگلیسی باید صحبت میکنم. The reason is because I have been working in French for all my professional life. دلیلی که من فرانسه رو بلدم اینه که تمام زندگی حرفه‌ایمو با فرانسوی زبونا کار کردم. But I don't know the Christian language in French. ولی زبان در واقع ایمانداری فرانسه رو بلد نیستم. So thank you Ahmad to let me speak in English and not in French. و سپاسگزارم احمد جان که اجازه دادی به زبان انگلیسی موعظه کنیم و نه فرانسوی. Perhaps just a brief presentation who I am. خیلی کوتاه خودم رو اول به شما معرفی میکنم. Ik ben Geert. من گرت هستم. Man van één, vrouw. همسر یک Mieke. Mieke is her name. I'm the father of, we are the parents of 4 children. ما 4 تا بچه داریم. 8 grandchildren. 8 تا نوه داریم. From which we lost 1. از این 8 تا یکی رو متاسفانه از دست دادیم. I'm an elder in the church of Halle. در کلیسای هاله در واقع عضو گروه رهبری هستم. And since 4 years I'm also in the board of VEG. Since how many? Since 4 years. 4 سالی هم هست که در عضو گروه رهبری کلیسای آزاد انجیلی VEG هستم. And VEG is a meeting of churches. در واقع VEG یه سازمانیه که کلیساهای مختلف دور هم جمع میشن. And the aim of the board is و هدف این گروه رهبری اینه که to support leaders of every local church. اینه که رهبران کلیساهای محلی رو ما بتونیم ساپورتشون کنیم. But I'm not going to go any further. ولی بیشتر از این دیگه توضیح نخواهم داد راجع به این. Let's put the word of God in the middle. بیایم بریم سر اصل مطلب که کلام خداوند باشه. But first I want to pray. ولی اول دعا میکنیم. Dear Lord, خداوند عزیز ما. Thank you for your word. از تو سپاسگزاریم برای کلامت. It is a living word. این کلام زنده است. It contains life. شامل حیات میشه. It can shed light on our lives. میتونه نور رو بر زندگی‌های ما تابان کنه. And more than we know, that's what we need. و بیشتر از این هم نیازی نیست ما بدونیم. So Lord, open our minds. پس ذهن‌های ما رو باز کن. So that your word can come in. که کلام تو وارد اون بشه. And bear much fruit. و میوه به بار بیاره. I'm not able to do it. من خودم قادر به این کار نیستم. David is not able to do it. داوود هم نمیتونه این کار رو انجام بده. It's only you can produce fruit in our lives. این تنها تو هستی که میتونی در زندگی‌های ما میوه به بار بیاری. So please Lord be with us and help us with your Holy Spirit. پس خداوند با ما باش و ما رو از طریق روح القدس کمک کن. Help David and me to speak in an unusual way. به داوود و من کمک کن که به روش غیر معمول حتی صحبت کنیم. Thank you for your help. از تو سپاسگزاریم. I propose to read Psalm 27. پیشنهاد میکنم که مزمور شماره 27 رو با هم دیگه بخونیم. And in order to avoid to take too much time, I won't read it in English. I invite David to read it in your language. برای اینکه در زمان در واقع صرفه‌جویی کنیم این رو فقط به زبان فارسی میخونیم. خداوند نور و نجات من است. مزمور 27 رو میخونیم. خداوند نور و نجات من است، از که بترسم؟ خداوند پناهگاه جان من است، از که هراسان شوم؟ چون بدکاران بر من هجوم آورند تا گوشت تنم را بخورند، چون خصمان و دشمنانم بر من بتازند، آنانند که میلحظند و میافتند. اگر لشکری به مقابله با من اردو زند، دلم نخواهد ترسید. اگر جنگ بر من برپا شود، در آن نیز اطمینان خواهم داشت.
یک چیز از خداوند خواستم و در پی آن خواهم بود که همه روزهای زندگیم در خانه خداوند ساکن باشم تا بر زیبایی خداوند چشم بدوزم و در معبدش پاسخم را بجویم. زیرا در روز بلا مرا در سایبان خود پنهان خواهد کرد و در پوشش خیمه خویش مخفی خواهد ساخت و بر صخره در جای بلندم قرار خواهد داد. آنگاه سرم بر دشمنان گرداگردم افراشته خواهد شد و با فریادهای شادی در خیمه او قربانی خواهم کرد و برای خداوند خواهم سرایید و خواهم نواخت. خداوندا چون بخوانم آوازم را بشنو، مرا فیض ببخشا و اجابتم فرما. ای دل من، او به تو گفته است روی مرا بجوی. خداوندا روی تو را خواهم جست، روی خویش از من پنهان مکن و خدمتگزارت را خشمگینانه برمگردان. ای که یاور من بوده ای خدای نجات من، تردم مکن و ترکم منما. اگرچه پدر و مادرم ترکم کنند، خداوند مرا خواهد پذیرفت. خداوندا راه خود را به من بیاموز و به سبب دشمنانم مرا به راه هموار هدایت فرما. به آرزوی خصمانم تسلیمم مکن، زیرا شاهدان دروغین بر من برخاستند که خشونت را برمی‌دمند. اما من باور دارم که نیکویی خداوند را در زمین زندگان خواهم دید. برای خداوند انتظار بکش، نیرومند باش و دل قوی دار. آری منتظر خداوند باش. آمین. I love the Psalms. من عاشق این مزمور هستم. They are a very rich part of the Bible. من عاشق مزمورها هستم. یک قسمت غنی از کتاب مقدس رو شامل میشه. For many reasons. دلایل بسیاری هم وجود داره. They contain instruction. به خاطر اینکه شامل دستور و عمل هست. The Psalms can learn us something. مزمورها میتونن به ما آموزش بدن یک سری موارد رو. But they also express emotion. ولی در عین حال احساسات نویسنده رو هم بیان میکنه. It can be joy. میتونه شادی باشه. It can be frustration. میتونه در واقع ناراحتی و خستگی باشه. It can be anger. میتونه خشم باشه. It can be despair. میتونه ناامیدی باشه، یأس باشه. And the richness of the Psalms is و غنی بودن این مزامیر به این دلیله که that our emotions can be expressed to God. احساسات ما رو هم میتونه به سوی خداوند ببره و اون رو در حضور خداوند قرار بده. Even anger. حتی خشم ما. You can be angry to God. شما میتونید در برابر خداوند خشمگین باشید. He allows us to be angry to him. اون به ما اجازه داده که خشمگین باشیم. Okay, let's look into this Psalm 27. بیایم نگاه بکنیم به این مزمور شماره 27. I want to, in what I'm going to say, I want to focus on the richness of this psalm. در موضوعی که میخوام مطرح کنم، هدفم اینه که تمرکز ما بر روی غنی بودن این مزمور باشه. But let us be very clear. پس بذارید باهاتون صاف و صادق باشم. David is in big struggle. داوود پادشاه در یک مخمسه بسیار بزرگی گیر افتاده. You read verses 2, 3, 5, 6, 10 and 12 and he expresses something of a struggle. در آیات 2, 3, 5, 6, 10 و 12 داره مشکل خودش رو، اون مخمسه‌ای که درش هست رو بیان میکنه. We don't have a lot of details. جزئیات زیادی ما اونجا نمیبینیم. But it's clear that he is in some kind of a war. ولی به وضوح مشخصه که اون در یک جنگ قرار داره. And that's perhaps already a first lesson to learn. و شاید همینجا اولین درسی باشه که ما بتونیم از همین مزمور یاد بگیریم. It is not because you are a chosen one of God. تنها به دلیل این که شما منتخب خداوند هستید That there will be no struggle. به این معنی نیست که درگیری و مخمسه‌ای در زندگیتون نخواهد. David was chosen. داوود انتخاب شده بود. He was called. فرا خونده شده بود. He was anointed. مسح شده بود. He was king. پادشاه هم بود. And even though he was in the middle of
با big trouble. تمام وجود همه اینا در وسط یک جنگ و درگیری. My question for you is, سوال من برای شما اینه که what is your struggle today? مخمسه و درگیری امروز شما چیه؟ It can be people who are against you. میتونه افرادی باشن که بر علیه شما It هست. can be circumstances. میتونه شرایطی هست باشه که درش قرار گرفتید. It can be your own thoughts. میتونه حتی فکرهایی که در ذهن خودتون هست باشه. And I want to underline the function of this psalm. و دوست دارم بر روی عملکرد این مزمور در واقع نقطه بزنم، خط بکشم روی اون. This psalm will show us that we need God. این مزمور اتفاقا به ما میگه که ما به خدا نیاز داریم. And this psalm will also learn us that when you are in trouble, این مزمور همچنین به ما داره میگه که به ما آموزش میده وقتی که در مشکلات هستید things have to be said to God. چیزهایی باید به خدا گفته بشه. And the third thing this psalm is going to learn و سومین چیزی که این مزمور به ما یاد میده is that the Bible offers content to speak to God. کتاب مقدس به ما محتوایی ارائه میده که ما از طریق اون محتوا میتونیم با خدا صحبت کنیم. What you need in wartime چیزی که شما در زمان جنگ و درگیری بهش نیاز دارید is to be able to pray. اینی که قادر باشید دعا کنید. This morning I was preaching in another church امروز صبح داشتم در یک کلیسایی موعظه میکردم. where I was reading from Exodus 17. داشتم از کتاب خروج فصل 17 میخوندم. The people was angry to God. No, the people was angry. Sorry, the people was angry, قوم در واقع عصبانی بود، ناراحت بود، but they were angry to Moses ولی از دست موسی ناراحت بود، and not to God. ولی نه خداوند. This psalm این مزمور will learn us to find the right words to struggle with God. به ما کلمات و محتوایی رو آموزش میده که ما میتونیم از اون برای صحبت با خداوند در زمان ناراحتی و جنگ استفاده کنیم. And so I want to take out of this psalm پس دوست دارم که از این مزمور یک سری مسائل رو به عنوان درس بیرون بکشیم 7 actions. و 7 تا در واقع عمل، 7 تا درس رو ما میتونیم از این مزمور یاد بگیریم. You can find the first action in the verses 1 and 3. اولین عمل کرد در آیه 1 و 3 این مزمور دیده میشه. The first thing that David does is that he focuses on God. اولین چیزی که داوود اینجا انجام میده اینه که تمرکز رو بر روی وجود خداوند قرار میده. He's very clear. He says, God is light. خیلی به وضوح میگه خداوند نور، God is salvation. خداوند نجاته، God is stronghold or fortress, خداوند قلعه یا پناهگاه منه، just as Jesus is. همونجوری که مسیح قلعه و پناهگاه ماست. But he's not only focusing on something very far off, تمرکز اون لزوماً بر روی چیزی فراتر از دستیابی نیست. you need to see precisely what he says. بعد دقت بکنید که داوود دقیقاً چی میگه اینجا. David doesn't say God is light. اینجا داوود نمیگه خداوند نور است. David doesn't say the Lord is salvation. اینجا داوود نمیگه خداوند نجات است. He says the Lord is my light میگه خداوند نور من هست، and my salvation نجات من هست and the stronghold of my life. و پناهگاه جان من هست. When you are in trouble, وقتی که در مشکلات و معضلات قرار میگیرید it can be that you get the idea ممکنه این ایده به ذهن شما خطور کنه که that God has become your opponent. خدا اتفاقا مقابل شما ایستاده، And بر علیه شما ایستاده. And the first thing that David stresses, و این اولین چیزیه که داوود روی اون تاکید میکنه. no. God, you are my light and my salvation. نه، خداوند تو نور من هستی، تو نجات من هستی. I have learned من یاد گرفتم that when I do that, when I practice this, وقتی که این رو در عمل اجرا میکنم that the effect can be immediate. تأثیرش تقریبا به آن واحده.
Because David says, because God is that, I have no fear. به خاطری که داوود اینجا میگه به خاطری که خداوند تمام اینها هست برای من ترسان نیستم. Because of who God is, I can trust. به خاطر هویت خداوند من میتونم بهش اعتماد کنم. So the first action is focus on who God is. پس اولین عمل یا اولین درس اینه که تمرکز کنید روی وجود خداوند. The second action دومین عمل you can find in verse 4. در آیه 4 میتونید بهش نگاه کنید. It's close to the first one, but it's not the same. خیلی نزدیک به اولی هست، اولین نکته است، ولی دقیقاً یکی نیست. God is more than a hiding place. که خداوند چیزی فرای یک مخفیگاه و یک پناهگاه. He wants to be our God. اون میخواد خدای ما، our Lord, سرور ما and our shepherd. و شبان ما باشه. And David goes even further. و داوود قدم فراتر میذاره. He wants to see the beauty of God. اون میخواد زیبایی خداوند رو ببینه. He wants to know God. میخواد خداوند رو بشناسه. Because that's what he knows he needs. به خاطر که میدونه به این شناخت نیاز داره. Our reflex can be عکس العمل ما میتونه با این باشه که to be too much focused on the problems. این باشه که خیلی تمرکزمون بیش از حد بر روی مشکلات باشه. And to forget who God is. و فراموش کنیم که خدا کیه. And David says, there is only one thing I want to do. و داوود میگه تنها یک چیزی که من میخوام انجام بدم. God, I want to see you for who you are. میخوام که تو رو به خاطر اون کسی که هستی ببینم. But even David stresses that it doesn't come naturally. ولی حتی داوود هم اینجا میگه که این اتفاق به صورت طبیعی نمیفته. It says in verse 4, در آیه 4 میگه one thing I have asked of the Lord, that will I seek after. میگه یک چیز از خداوند خواستم و در پی آن خواهم بود. پیگیرش هستم. David knows that he needs to look for it. It doesn't come naturally. داوود میدونه که به صورت طبیعی پیش نخواهد اومد، بعد در پیش باشه. So the first focus was focus on who God is. پس اولین تمرکز ما بر روی وجود خداست. Second, you search for God for who he is. بعد در پی خداوند هستیم به خاطر کسی که هست، هویتی که داره. The third action, و سومین you acknowledge the protection of God. شما در واقع تصدیق میکنید محافظت خداوند رو در زندگی. It is described in verses 5 and 6. در آیه 5 و 6 این موضوع رو میبینید. There he says, for he will hide me in his shelter. در روز بلا مرا در سایبان خود، در خیمه خود محافظت میکنه، پنهان میکنه. If you have trouble seeing that, اگر که با این موضوع و دیدن این موضوع مشکل دارید، then you will see that in other psalms the writers do something else. میبینید که در مزامیر دیگه نویسنده جور دیگه همین موضوع رو بیان میکنه. If they want to be sure of the protection of God, وقتی که میخوان مطمئن بشن که محافظت خداوند رو دارن، they look back. اونا به گذشته نگاه میکنن. One example, Psalm 90 verse 1. You have been a hiding place for generations. به طور مثال مزمور 90 آیه 1 میگه تو برای نسل‌ها محل در واقع مخفیگاه یا پناهگاه ما بودی. And that's perhaps the only comfort you have at this time. و شاید همین گذشته تنها آرامی دهنده ما در زمان کنونی باشه. God has been faithful in the past. که خداوند در گذشته وفادار بوده. And if you look back and you're sure of what he did, this can give you trust for today. و اگر که به گذشته نگاه کنید و از کاری که در گذشته انجام داده اطمینان خاطر داشته باشید، این میتونه برای امروز ما قوت قلب باشه. And if you lack trust, و اگر که عدم اطمینان دارید، you ask for it. از خداوند درخواست کنید. That's something very strange.
شاید یه جورایی عجیب و غریب باشه. God wants us to trust Him, اینکه خدا میخواد ما بهش اعتماد کنیم، but you can ask Him to help you doing so. ولی میتونید از خود خدا بخواید که به شما کمک کنه که بتونید بهش اعتماد کنید. The fourth action, چهارمین عمل، you search and you keep on searching. که شما جستجو میکنید، در پیش هستید و به جستجو و در واقع تحقیق خودتون ادامه میدید. That you can read in verses 7 to 9. از آیه 7 تا 9 این رو میبینید. Because until now you get the impression, David, you're doing well. ممکنه تا قبل از آیه 7 بگین که داوود تو داری ایول دمت گرم خوب داری جلو میری. Your focus is correct. تمرکزت خیلی درسته روی خدا، سفت و سخت. Your trust seems to be solid. اعتمادت به نظر خیلی محکم و به قولن سفت و سخت میرسه. But then in verse 7, ولی بعد در آیه 7 you see that his trust goes up and down. میبینید که اعتمادش بر خداوند هی نوسان پیدا A bit like emotions can be. چیز شبیه احساسات ما. They go up and down. احساسات ما هم بالا میره، زیاد میشه، کم میشه. So it's not unusual to read in verse 7. پس چیز غریبی نیست که در آیه 7 این موضوع رو بخونید که In verse 7 he says, Hear, O Lord, when I cry aloud, be gracious to me and answer me. که خداوندا چون بخوانم آوازم را بشنو، مرا فیض ببخشا و اجابتم فرما. And then something strange can happen. و بعد یه اتفاق عجیب میفته. Just looking for in verse 8, and it depends a bit on the translation. در آیه 8 بستگی به ترجمه‌ای که میخونید ممکنه یه مقدار عجیب به نظر برسه. In the English version I read, You have said, seek my face. My heart says to you, your face, Lord, do I seek. در ترجمه انگلیسی میگه در واقع کلام خداست. میگه روی من را بطلبید و قلب من به تو میگوید که تصویر خداوند و روی خداوند رو بطلبید. But in my Dutch translation, ولی در ترجمه هلندی it's a little bit different. یکم متفاوته. There it says, it is you who let my heart say, seek my face. میگه این تو هستی که به قلب من اجازه میده که از تو بخواد و روی تو رو بطلبه. So God is able از خدا قادر هست to give in us a desire for him. که در قلب ما اشتیاقی به سوی خود خداوند قرار بده. So never despair if praying is difficult. پس هیچ وقتی که دشواری ها به حضور شما میاد مایوس نشید. Because you can ask to receive a heart of prayer again. به خاطر که میتونید از خداوند درخواست کنید تا قلبی دعا کننده به شما تقدیم. This is very wonderful. و این چیز موضوع زیباییه. But at the same time, you see that the difficult emotions come up again in verse 9. ولی در این حال در آیه 9 میبینید که دوباره احساسات سخت و سنگین به بالا خودش رو نشون میده. In the middle of struggle, you can feel very lonely. به خاطری که در میان سختی ها و مشکلات ممکنه که ما احساس تنهایی کنیم. That's what he says in verse 9. Hide not your face from me. روی خود رو خویش را از من پنهان مکن. So he's uncertain if God is still there. یه جورایی داره میگه که مطمئن نیست که آیا خدا هستش یا نیستش. He's even uncertain about the support of human beings. حتی در مورد پشتیبانی انسان‌های اطرافش هم مطمئن نیست. That's what you read in verse 10. اون رو در آیه 10 میخونیم. For my father and my mother have forsaken me. اگرچه پدر و مادرم ترکم کنند. So what David does a little bit in despair. پس کاری که داوود در یأس خودش داره انجام میده اینه که he's running after God.
داره در پی خدا میدوه. And he said, Lord, please, I need you because this is difficult. داره در واقع خدا رو میگیره، میگه من به تو احتیاج دارم چون شرایط خیلی سخته And I feel lonely. و من احساس تنهایی میکنم. So just reminding the four first actions. Your focus on God, on who God is. پس یه خلاصه بکنیم. تمرکز اول بر روی اینکه خدا خودش کیه. Second, you don't look for God, first of all, for the solution, but for who he is. پس و دوم اینکه به سمت خداوند تنها برای پاسخ مشکلات نمیرید، بلکه برای هویت خداوند میرید. Thirdly, you acknowledge his protection. و سوم محافظت خداوند رو تصدیق میکنید. Fourth, you search God and you keep on searching. چهارمی که در پی خداوند میرید و در جستجوی خودتون پافشاری میکنید. Then the fifth action we read in this psalm. و پنجمین عملی که در این مزمور میخونیمش. You can read it in verse 11. در آیه 11 این قسمت رو مشاهده میکنید. Teach me your way, O Lord. در واقع خداوند راه خود را به من بیاموز. And lead me on a level path. و در واقع من رو به راه هموار هدایت کن. It can be a challenge. این میتونه یک چالش باشه برای ما. If you have big problems. وقتی که در مشکلات بزرگ قرار گرفتیم. That you tend to forget to walk in the way of God. که در راه خداوند قدم برداریم. Struggle is never an excuse for not obeying God. اجازه ندید که مشکلات تبدیل بشه به یک بهانه برای عدم اطاعت از راههای خداوند. And David is well aware of this. و داوود خیلی به این موضوع آگاه است. He says, "Teach me your way, O Lord." در واقع میگه راه خودت رو به من بیاموز. I don't want to forget your word. من نمیخوام کلام تو رو فراموش کنم. I can't, I'm just a little bit uncertain here. It's not in this psalm, but what I remember from my own life. در این مزمور نیست، ولی چیزی که از زندگی خودم به یاد دارم. If you have problems, وقتی که مشکل دارید، your world becomes very small. جهان اطرافتون خیلی کوچیک میشه. And you tend to forget و وسوسه میشید که فراموش کنید that you're still called to love people. که شما فراخوانده شدید که به مردم محبت کنید. To be people oriented and not yourself oriented. که شما فراخوانده شدید که در واقع مردم محور باشید و نه خود محور. So the fifth action is you want to know God's ways. پس پنجمین عمل اینه که میخواید راه خداوند رو بشناسید. Then verse 13 is very rich. آیه 13 بسیار غنیه. It's the sixth action. و این آیه 13 ششمین درسیه که یاد میگیریم. There are a lot of places in the Bible جاهای بسیاری در کتاب مقدس وجود داره that where struggle که مشکلات is compared with the richness of the eternal life. با مشکلات ما با غنای زندگی ابدی ما مقایسه شده. And that's true. و این واقعیت داره، حقیقته. There is no struggle big enough to be compared to the eternal glory. هیچ مشکلی انقدر بزرگ نیست که بتونیم در جایگاه مقایسه با جلال ابدی قرارش بدیم. But David goes a step further. ولی داوود اینجا یه قدم فراتر هم میذاره. It's not enough for him to only have hope in eternal life. برای اون امید به حیات ابدی کافی نیست. That's what he says in verse 13. در آیه 13 اینو میگه. I believe that I shall look upon the goodness of the Lord in the land of the living. اما من باور دارم که نیکویی خداوند را در زمین زندگان خواهم دید. So the hope that David has پس امیدی که داوود داره is a hope for this life also.
امیدی برای همین زندگی الانش هم هست. God doesn't want us to be escapists. خداوند نمیخواد که ما چی میگن رویا پرداز باشیم. We live in this world. ما دنبال راه فرار باشیم. ببخشید. ما در این دنیا زندگی میکنیم And he wants us to have peace and strength in this world. و میخواد که ما آرامش و قدرت در همین جهان هم داشته باشیم. And then the seventh and last action. و هفتمین و آخرین. Most of the time the most difficult one. و اکثر مواقع این هفتمین از همش سخت‌تر. Verse 14, the last verse. آیه 14. Wait for the Lord. برای خداوند انتظار بکش. Do you love waiting? آیا شما عاشق صبر هستید؟ I had a father. من پدری داشتم. He didn't want to go to the cinema with my mother. که نمیخواست با مادرم بره سینما. Because he knew that he would need to wait before going inside. به خاطر که میدونست برای رفتن به داخل سینما باید تو صف He بایسته. didn't like waiting. هیچ وقت از انتظار کشیدن خوشش نمیاد. And so David says to his own soul, داوود اینجا داره به جان خودش در واقع میگه he says, wait for the Lord, برای خدا انتظار بکش take courage. و نیرومند باش، قوی دل باش. David preaches to himself. در واقع اینجا داوود داره برای خودش موعظه میکنه. Wait for God, have courage. برای خداوند انتظار بکش و دل قوی دار، نیرومند باش. I want to conclude. و میخوام خلاصه‌ای بکنم جلسه رو. If in difficult times you want to stay close to God, اگر در زمانهای سخت میخواید نزدیک خداوند بمانید، use this psalm and use these 7 steps. از این مزمور و از این 7 قدمی که براتون گفتم استفاده کنید. And I just want to praise God for his protective care. و من میخوام خداوند رو به خاطر این مراقبتی که از ما میکنه در واقع تشکر کنم و جلال ببخشم. I want to pray. بریم دعا کنیم. Dear God, ای خداوند عزیز، I thank you for the richness of your word. از تو به خاطر غنای کلامت سپاسگزارم. It gives us words we sometimes have hard to find. اون به ما کلامی رو یاد میده که خیلی وقتا پیدا کردنش سخته. It shows us who you are. به ما نشون میده که تو کی هستی. It learns us that our emotions of despair can be brought to you. به ما یاد میده که احساسات ما در زمان سختی میتونه به حضور تو بلند بشه. But most of all, it underlines that you are our God and our protection. و بالاتر از اون پررنگ میکنه این موضوع که تو خدای ما و پناهگاه ما هستی. Help us always to trust you. به ما کمک کن تا همیشه بر تو اعتماد کنیم. And learn us to wait in courage. و به ما یاد بده که با دلی قوی انتظار تو رو بکشیم. Amen. آمین. آمین. Thank you.